در عرفه عید قربان امساله بازار چارواپروری فلسطینی بلال اشور گرم نیست. او میگوید که 8 ماه جنگ تجارت او را در وضع ناگوار قرار داده است. این جنگ باعث تلفات شمار زیاد گوسفندان گردید. چاروا کم مانده است. نرخ‌ها بالا رفته، برای غذا هم مبلغ بسیار لازم است. گوسفندان غذای کافی استعمال نمی‌کنند. ببینید چه خیلی لاغر هستند این گوسفندان. عید قربان و یا به اصطلاح عید الاضحی یکی از دو جشنواره مهمترین مسلمانان بوده در انجام مراسم حج با قربانی چاروا در راه خدا صورت میگیرد. امسال عید قربان شام شنبه 15 ایون آغاز یافته تا روز چهارشنبه 19 ایون ادامه میکند. ساکن منطقه دیر البلح غزه ابو محمد میخواست برای عید قربانی کند، ولی نرخ‌ها را دیده به خلاصه آمد که احتمال امسال برای تقدیم مال قربانی به نیازمندان امکان نخواهد داشت. در دوام 8 ماه جنگ همین گوسفندان باقی ماندند. چاروا پروران برای 1 کیلو گوشت این چاروا 16 دینار اردنی طلب میکنند که با 22 دلار آمریکایی برابر است. من این خیلی پول ندارم. ما در دوام 8 ماه گذشته درآمدی نداشتیم. آماده بودم که چاروای برای قربانی در راه خدا بخرم، ولی کارم آمد نکرد. مناقشه اخیر اسرائیل و فلسطینی ها 7 اکتبر سال 2023 بعد از حمله جنگجویان گروه حماس به اسرائیل و گروگانگیری اسرائیلی ها آغاز یافت. حماس که از طرف امریکا و اتحاد اروپا گروه تروریستی عنوان گرفته است، بیش از 1200 نفر را به قتل رسانده، دهان نفر دیگر را به گرو گرفت. در رفت عملیات جوابی ارتش اسرائیل در غزه به قبل نهادهای فلسطینی نزدیک به 37,000 فلسطینی به هلاکت رسیده است. ابو مازین مکان دائمی زیستش را ترک نموده در منطقه دیر البلح پناه برده است. او گمان ندارد که امسال ساکنان غزه به برگزاری چاره‌بینی های عنعنوی عید قربان قادر خواهند بود. عید قربان یک جشنواره خاص برای ما مسلمانان است. هر سال ما به بازار رفته برای قربانی چاروا می‌خریم. این عمل یک احساس فرح می‌آورد. اما ابو مازین علاوه می‌کند که امسال در غزه این رمز عید قربان ظهور نخواهد کرد.